یه فیلم وسترن با حال و هوای خوناشامی، یه ترکیب جذاب به کارگردانی رایان کوگلر. میریم که داشته باشیم بررسی فیلم سینرز. خوش اومدید مووی دیلر. این اولین برنامه است که به معرفی فیلم‌های روز سینما، فیلمایی که روی پرده است میپردازید. دوست دارم که برام کامنت بذارید و نظرتون رو بگید. اگر براتون جذابه حتما این کارو ادامه بدید. مورد بعدی، اینجا من نمیخوام فیلم رو نقد کنم. صرفا یه بررسیه و مواجهه با فیلم توی سینماست. و اینی که چقدر از فیلم خوشم اومده یا چه نکته‌های مثبت و منفی داشته. فیلم سینرز محصول 2025 به کارگردانی رایان کوگلر، کسی که اولین بار با فیلم فرویتول استیشن اسمی برای خودش دست و پا کرد. تو فستیوال ساندنس برنده شد و بعداً راهش رو به هالیوود پیدا کرد. قبل از این فیلم 3 تا فیلم مهم دیگه هم ساخته. فیلم کرید شماره 1، فیلم بلک پنتر و بلک پنتر 2 که خب میدونید هر کدومش. کرید خیلی فیلم خوبیه، سیلوستر استالون، و بلک پنتر هم مخصوصا بلک پنتر شماره 1 فیلم جالب و جذابیه. فروش خیلی زیادی کرد. طرفدارای خودش هم داره. نکته جالب کارنامه رایان کوگلر اینه که با مایکل بی جردن خیلی کار کرده. تقریبا همه کارا. اینجا هم میشه گفت این تیم 2 نفره راه خودشون رو ادامه دادن. از فیلم اول، از فیلم کرید و بلک پنتر. قبل از شروع و گفتن داستان بدون اسپویل، فقط این نکته رو بخواستم بگم که این ویدیو یه نقد نیست. یه بررسیه و مواجهه اولیه من با این فیلمه. و اینی که چه نکته‌های مثبت و منفی برای من. اینجا رایان کوگلر اومده ژانر وسترن رو با فیلم خوناشام ترکیب کنه توی فرمت 70 میلیمتری، همون جوری که اوپنهایمر کریستوفر نولان اینجوری ساخته شد. فرمت 70 میلیمتری، دوربینای خاص خودش، تصویرای خیلی زنده‌تر، نمیگم شفافتر، خیلی زنده‌تر، جوری که انگار هر روز ما تصویرا رو می‌بینیم. اون شفافیت دوربینای دیجیتال رو نداره، ولی فوق‌العاده زنده است، فوق‌العاده احساس داره. توی این فیلم همینجور. فیلم داستان 2 تا برادر دوقلوئه که از شیکاگو مهاجرت میکنن به شهر آبا و اجدادی خودشون، یه جایی توی جنوب امریکا، و دوست دارن یه کلاب قدیمی که برای پدرشون بوده رو یه جورایی بازسازی کنن، دوباره راه بندازنش. اون کلاب چیه؟ جاییه که مردم محلی سیاه‌پوستا دور هم جمع میشن، شبا موزیک میزنن، موزیک بلوز میزنن، کنار هم لذت میبرن. We've been gone a long time. We back now. یه نکته اینجا بگم. توی دهه 30 مخصوصا توی جنوب امریکا، اون زمانی که اوج دوران بردهداری بوده، سیاه‌پوستا جایی نداشتن برای تجمع کردن به جز کلیسا، و اینجور جاها، اینجور کلابا تنها جاهایی بوده که میتونستن یه جورایی خودشون رو خالی کنن، برن اونجا با هم صحبت کنن، لبی تر کنن، موزیک بزنن. مهمتر از همه اون موزیک زیبای غمگین بلوز. تا اینجای کار بهتون بگم فضای فیلم فوق‌العاده است. این کلبه‌های چوبی خاک گرفته، اون فضای قدیمی وسترن تور، اون شهرهای کوچیک، اون مردم فقیر، فوق‌العاده این فضا جالب و جذاب از کار در اومد. یه مسئله دیگه، زیبا بودن موسیقی بلوز یه طرف و استفاده بجاش توی داستان و کمکی که به روند داستان میکنه یه چیز دیگه. فوق‌العاده به قشنگی داستان کمک کرد. موسیقی توی فیلم یه سلاحه، یه استعاره است. استعاره‌ای به امیدی که اون سیاه‌پوست‌ها هیچ موقع نداشتن. انگار تنها سلاحشون همین موسیقی بلوز بوده که تا همین امروز هم پابرجاست. تا 1 ساعت اول همه چی خیلی خوب پیش میره. اون درام داستان به نظر من خیلی خوب از آب در اومده بود. یه جورایی به آدما نزدیک میشی، به شخصیت‌ها، و اینی که دوست داری بدونی اونا چیکار میکنن، به چه چیزایی علاقه دارن و یه جورایی زندگیشون چه شکلیه. تا 1 ساعت اول همه چی خیلی خوب پیش میره. درام شکل میگیره، شخصیت‌ها شکل میگیرن، تو به آدما نزدیک میشی، منتظری ببینی قراره چی بشه. ولی از یه جایی به بعد فیلم وارد دنیای خوناشامی میشه. اونجاست که برای من یه جورایی فیلم از ریتم افتاد. اون تهدید جدید، اون درگیری‌ها، اون خون و خشونت، یه جورایی
من نتونستم خیلی باش ارتباط برقرار کنم. من یه جورایی همچنان دنبال اون درام داستان بودم، ولی داستان داشت منو میکشون به سمت اکشن و من نمیخواستم این کارو انجام بدم. فیلم از لحاظ مضمون پر از بحث‌های سنگینه، از نجات پرستی گرفته تا استعمار، تا حتی بحث دین و قدرت و آزادی و هنر. خوناشما توی این فیلم بیشتر از اینکه موجوداتی ترسناک باشن، نماینده یه جور سیستمن، یه جور چرخه قدرت که میخواد افراد مستعد و بخوره و به خودش تبدیل کنه. کاراکتر موزیسین جوون انگار نماینده روح خلاق مردمه، اونی که باید یا تسلیم سیستم بشه و یا اینکه نابود. فیلم پر از نماد و استعاره است. این استعاره‌ای که توی فیلم بود نه اینکه جذاب نباشه، ولی یه جورایی برای بیننده ایرانی اونقدی شاید کار نکنه. ماها با اون قضیه استعمار و اون اتفاقایی که برای سیاه‌پوستا تو اون زمان افتاده شاید نتونیم اونجوری که باید و شاید ارتباط برقرار کنیم. برای همین همه این اتفاقا مثل قضیه خوناشما، حمله‌شون به اون کلاب و پایان داستان شاید برای ما، حداقل برای من، اونقدری که باید و شاید جذاب نبود. از یه جایی به بعد اتفاقایی که داشت برای شخصیت‌ها میافتاد برای من دیگه بی‌معنی شده بود. خیلی برام مهم نبود زنده بودن یا کشته شدن یه شخصیت. یه جورایی انگار از فیلم جا موندم. فیلم انگار خودش می‌خواست که منو از فیلم جا بذاره. Close me. Open the door. That ain't your brother. در کل این قضیه رو بگم که این فیلم یه تجربه خیلی جالب و جذاب بودش. میگم روی پرده سینما تصویر خیلی زیبایی می‌دیدم. معلوم بود که این فیلم خیلی با سختی درست شده، فیلمنامه خوبی داره، حداقل اون 1 ساعت اولش موسیقی بلوز فوق‌العاده‌ای داره. لودویگ یورانسون این آهنگساز سوئدی که تجربه همکاری با رایان کوگلر و همچنین کریستوفر نولان هم داره و با هر دوشون برنده اسکار شده. بله، موسیقی متن فیلم اوپنهایمر و بلک پنتر برای هر دوشون برنده اسکار شد. اینجا فوق‌العاده کار کرده. اتفاقا فکر کنم آخر سال تو فصل جوایز چند تا کاندیدی براش بیاره. بازی بازیگرام خیلی خوبه. مایکل بی جوردن، هیلی استنفیلد و مهمتر از همه جک اوکانل. این بازیگر رو قبلا راجع به صحبت کرده بودیم. ویدیوش این بالا میذارم براتون. راجع به فیلم لیتل فیش صحبت میکنم که یه بازی فوق‌العاده داشت. در کل یه جورایی همه عوامل فیلم کارشون رو به درستی انجام داده بودن. ولی برای من به شخصه یه جورایی داستان جا موندش. من از داستان جا موندم. ولی شاید برای شما این اتفاق نیفته و خیلی خیلی خوشحال میشم که بعد از دیدن این فیلم نظرتون رو برام کامنت کنید. در آخر این قضیه رو بگم که توی فیلم از نماد و استعاره خیلی استفاده شده. خوناشما، مخصوصا خوناشمای سفیدپوست، یه جورایی نماینده اون سفیدپوستایی هستن که انگار داشتن سیاه‌پوستا رو سالیان سال استعمار میکردن و سیاه‌پوستایی که انگار چیزی نداشتن به جز موسیقی. این موسیقی بوده که اونا رو دور هم جمع کرده، بهشون امید داده، انگار سلاحشون بوده. مهمترین و بزرگترین حرف فیلم به نظر من این بود. قطعاً توی این فیلم نمادهای دیگه‌ای هم هستش. دوست دارم شما کامنت بذارید و برای من بنویسید چه نمادهایی رو پیدا کردید توی این فیلم. در آخر کمک‌های شما، لایک‌های شما و سابسکرایب شما میدونید که به من چقدر کمک میکنه. اون زنگوله رو هم بزنید تا از جدیدترین ویدیوها با خبر بشید. قربون همتون.